سالها گذشت، فصلها آمدند و رفتند و عمر کوتاه حیوانات هم به سر آمد. زمانی رسید که جز کلاور و بنجامین و موزیز، کلاغه و چند خوک، احدی دوران قبل از شورش را به یاد نداشت. موریل مرده بود. بلوبل، جسی و پینچر مرده بودند. جونز هم مرده بود و در گوشه دیگری از کشور در شرابخانه ای جان داده بود. استوبال هم از یادها رفته بود. باکسر را هم جز تک و توک حیواناتی که او را می شناختند از یادها برده بودند. کلاور مادیان پیر تنومندی شده بود، مفاصلش خشک شده بود و چشمانش آب آورده بود. 2 سالی از این بازنشستگیش میگذشت، ولی تا به حال هیچ حیوانی واقعا بازنشسته نشده بود. مدتها بود که دیگر صحبتی در مورد دادن گوشه‌ای از چراگاه به حیوانات از کار افتاده در میان نبود. حالا دیگر ناپل اون خوک نر بالغی شده بود که 152 کیلو وزن داشت. اسکویلر آنقدر چاق شده بود که چشمانش به زور باز میشد. تنها بنجامین پیر اصلا تغییر نکرده بود، جز پوزش که خاکستری تر شده و بعد از مردن باکسه بد اخلاق و کم حرفتر از قبل شده بود. حالا تعداد موجودات مزرعه خیلی زیاد بود و هرچند که اوایل فکر میکردن تعدادشان خیلی بیشتر از این میشود، حیواناتی متولد شده بودند که شورش برای آنها حکم سنتی را داشت که دهن به دهن به آنها رسیده بود و حیواناتی را هم که خریده بودند که تا قبل از ورودشان به مزرعه هرگز چنین چیزی به گوششان نخورده بود. حالا علاوه بر کلاور 3 اسب دیگر هم در مزرعه بود. اسب‌های قوی بنیه‌ای بودند و خوب کار می‌کردند و دوستان خوبی هم بودند، ولی خیلی ابله بودند. از حروف الفبا 2 حرف آ و ب را یاد گرفته بودند و بس. به هر چیزی که در مورد شورش و اصول حیوانیت به آنها گفته میشد تن میدادند. به خصوص از کلاور حرف شنوی داشتند، چون به او به چشم مادر نگاه می‌کردند. ولی معلوم نبود که اصلا چیزی از شورش و اصول حیوانیت سر در می آورند یا نه. حالا مزرعه رونق بیشتری یافته بود و کارها منظمتر از قبل پیش می رفت. 2 قطعه زمین زراعی از آقای پیلکینگتون خریده بودند و حالا مزرعه وسیع‌تر شده بود. آسیاب بادی بالاخره با موفقیت ساخته شد و مزرعه دیگر ماشین خرمنکوبی و یونجه برداری داشت. ساختمان‌های جدید دیگری هم به آنها اضافه شده بود. ویمپر برای خودش درشکه تک اسبی خریده بود. با این همه از آسیاب بادی برای تولید برق استفاده نمی کردند. به وسیله آن قله را آسیاب می کردند و سود خیلی زیادی هم داشت. حیوانات با جدیت برای ساختن آسیاب بادی دیگری کار می کردند و می گفتند که ساخت این یکی که تمام شود دینامی کار می گذاریم. ولی از تجملی که اسنوبال از آن دم میزد، یعنی آخرهایی که لامپ الکتریکی و آب سرد و گرم دارند و حیوانات فقط 3 روز در هفته کار میکنند، دیگر صحبتی در میان نبود. ناپل اون گفته بود این جور چیزها برخلاف روح حیوانیت است و سعادت واقعی در زیاد کار کردن و ساده زیستن است. هرچند مزرعه پر رونق‌تر از قبل به نظر می رسید، حال و روز خود حیوانات به غیر از خوک‌ها و سگ‌ها بهتر نشده بود. شاید تا اندازه‌ای دلیلش این بود که تعداد خوک‌ها و سگ‌ها زیاد بود، که البته اینطور نبود که خوک‌ها و سگ‌ها اصلاً دست به سیاه و سفید نزنند، بلکه کاری که انجام میدادند به روال خودشان بود. اسکویلر همیشه به حیوانات میگفت کار نظارت و اداره مزرعه تمامی ندارد. بیشتر کار ما طوری است که شما درک نمی‌کنید. مثلا ما خوک‌ها باید هر روز روی چیزهای سری که به آنها پرونده، گزارش، صورت جلسه و یادداشت میگویند ساعتها کار کنیم. کاغذهای بزرگی را باید با دقت از نوشته پر کنیم و همین که پر از نوشته شد در تنور میسوزانیم. این کار به صلاح مزرعه است. اما هنوز خوک‌ها و سگ‌ها که تعدادشان زیاد و اشتهایشان خوب بود، از دسترنج خودشان غذایی تولید نمی‌کردند. زندگی بقیه حیوانات تا آنجا که خودشان به یاد داشتند ذره‌ای تغییر نکرده بود. معمولاً گرسنه بودند و روی مشتی از کاه می‌خوابیدند. از برکه آب می‌خوردند و در مزرعه جان می‌کندند. در زمستان‌ها از سرما در عذاب بودند و تابستان‌ها از دست مگس‌ها کلافه می‌شدند.
بعضی اوقات پیرترینشان هر چه زور میزد بلکه یادشان بیاید که روزهای اول بعد از شورش که تازه جونز را بیرون انداخته بودند حال و روزشان بهتر بود یا امروز فایده ای نداشت، چیزی به خاطرشان نمی رسید. اصلا چیزی نداشتند که زندگی امروزی که خودشان را با آن مقایسه کنند. فقط آمار و ارقام اسکویلر بود که نشان میداد همه چیز دارد بهتر و بهتر می شود. حیوانات راه حلی برای مسئله به نظرشان نمی رسید. به هر حال فرصت فکر کردن به این چیزها را نداشتند. فقط بنجامین پیر بود که ادعا میکرد مو به موی زندگی طولانیش را به خاطر دارد و میداند که هیچ چیز نه بهتر شده و نه بدتر. گرسنگی، مشقت و یأس قانون غیرقابل تغییر زندگی است. ولی با تمام این اوضاع و احوال حیوانات هرگز امیدشان را از دست ندادند. حتی برای لحظه‌ای هم احساس غرور و افتخار عضو مزرعه حیوانات بودن را از یاد نمی‌بردند. هنوز هم مزرعه آنها در همه کشور، یعنی در سراسر انگلستان، تنها مزرعه‌ای بود که مال خود حیوانات بود و به دست خودشان اداره می‌شد. حتی وقتی حیوانات جوان و تازه واردی که از 5-6 فرسخی به مزرعه آورده بودند این موضوع را می‌فهمیدند، از تعجب دهانشان باز می‌ماند. صدای شلیک تفنگ را که میشنیدند بالای چوب پرچم در اهتزاز میدیدند و وجودشان مالامال از غرور میشد و همیشه رشته سخن به روزهای پر افتخار گذشته کشیده میشد. یعنی اخراج جونز و نوشتن 7 فرمان بر دیوار طویله و جنگ‌های بزرگی که طی آن آدم‌های مهاجم را شکست داده بودند. هنوز فکر حیوانات از رویاهای گذشته پر بود. هنوز هم به پیشبینی‌های میجر ایمان داشتند. مزارع سبز انگلیس که پای هیچ انسانی به آن نمی رسید و جمهوری حیوانات روزی این اتفاق می افتاد. شاید به این زودی ها نه، اصلا شاید در دوران زندگی آنها چنین اتفاقی نمی افتاد، ولی بالاخره آن روز می رسید. تازه سرود حیوانات انگلستان هم مخفیانه در گوش کنار زمزمه می شد. در واقع همه حیوانات مزرعه سرود را می دانستند، ولی هیچ کس جرأتش را نداشت که سرود را با صدای بلند بخواند. شاید زندگیشان سخت بود و به همه آرزوهایشان نرسیده بودند، ولی خوب می دانستند که با بقیه حیوانات فرق دارند. اگر گرسنه می ماندند، از طرز خوراک دادن انسانهای ستمکار نیست. اگر زیاد کار میکردند حداقلش این بود که برای خودشان کار میکنند. هیچ موجودی در بین آنها نبود که روی 2 پا راه برود. هیچ موجودی موجود دیگر را ارباب خطاب نمیکرد. همه حیوانات با هم برابر بودند. اوایل تابستان بود که روزی اسکویلر گوسفندان را به دنبال خودش راه انداخت و به قطع زمین بایری در گوشه دیگر مزرعه بود که پر از نهال درخت بود. گوسفندان تمام روز را زیر نظر اسکویلر آنجا چریدند و سر شب که شد خود اسکویلر به خانه برگشت. ولی چون هوا گرم بود به گوسفندان گفته بود که همانجا بمانند. گوسفندان 1 هفته تمام آنجا ماندند و در این مدت چشم حیوانات با آنها نیفتاد. هر روز اسکویلر بیشتر وقتش را با آنها می‌گذراند و می‌گفت دارم به گوسفندان سرود جدیدی را یاد می‌دهم و برای این کار جای خلوت و دنجی لازم دارم. شب با صفایی بود و گوسفندان تازه برگشته بودند و حیوانات هم کار را تعطیل کرده بودند و داشتند به مزرعه برمیگشتند که صدای شیهه مهیبی از حیاط شنیده شد. حیوانات از ترس خشکشان زد. صدای کلاور بود. دوباره شیهه کشید و حیوانات به سوی حیاط رفتند و فهمیدند که کلاور برای چه اینطور شیهه میکشید. خوکی داشت روی 2 پای عقبش راه میرفت. بله، اسکویلر بود. هنوز درست و حسابی نمیتوانست هیکل گنده‌اش را در آن وضعیت نگه دارد، ولی هر طور که بود تعادلش را حفظ کرده بود و داشت آرام در حیاط راه میرفت و لحظه‌ای بعد 1 عالمه خوک که همه‌شان هم روی 2 پا راه میرفتند صف صف از خانه بیرون آمدند. بعضی از آنها خوب راه میرفتند، ولی 1-2 نفرشان میلنگیدند و انگار عصا لازم داشتند. ولی همه آنها توانستند همانطور روی 2 پا گشتی در حیاط بزنند و دست آخر هم سگ‌ها بنای پارس کردن را گذاشتند و جوجه خروس سیاه سوخته قوقولی قوقو کرد و ناپلئون سر و کله‌اش پیدا شد. ناپلئون شاهانه راه میرفت و نگاه متکبرانه‌ای به چپ و راست میانداخت و سگ‌هایش هم جست و خیز کنان دور و برش میگشتند.
ناپلئون شلاقی به دست داشت. سکوت مرگباری بر همه جا حاکم بود. حیوانات از ترس زبانشان بند آمده بود و کنار هم ایستاده بودند و هاج و واج به صف دراز خوک‌هایی که دور حیاط آهسته قدم رو می‌رفتند نگاه می‌کردند. انگار که دنیا واژگون شده بود. آن وقت لحظه ای رسید که دیگر حیرت نخستین از بین رفته بود و حیوانات به رغم وحشت از سگ‌ها و عادت عجین شده با آنها طی سالیان دراز مبنی بر این که هرچه پیش بیاید هرگز لبش به شکایت باز نکنند و چیزی نگویند، امکان داشت زبان به اعتراض بگشایند. ولی درست در همان لحظه گویی به اشاره‌ای همگی گوسفندان زدند زیر بعبع، آن هم چه بعبع پرقیل و قالی. 4 پا خوب 2 پا بهتر، 4 پا خوب 2 پا بهتر، 4 پا خوب 2 پا بهتر. همینطور 5 دقیقه یک نفس 4 پا خوب 2 پا بهتر را بعبع کردند و زمانی هم که از بعبع افتادند دیگر جای اعتراضی نمانده بود، چون خوکا قدم رو به خانه اربابی بازگشته بودند. بنجامین حس کرده بود پوزه‌ای به شانه‌اش مالیده می شود. سرش را برگردان، کلاور بود. چشمان کمسویش از غم هم بی فروختر شده بود. بدون اینکه حرفی بزند آرام یالهای بنجامین را کشید و او را با خود به ته طویله بزرگ که 7 فرمان ثبت بود برد. 1-2 دقیقه به دیوار قیراندود و حروف سفید رنگ روی آن خیره شدند. بالاخره کلاور گفت چشمانم دیگر کمسو شده است. جوان هم که بودم نمی توانستم نوشته های روی دیوار را بخوانم، ولی نوشته ها جور دیگری به نظرم می آید. بنجامین بگو ببینم 7 فرمان همان است که بود؟ برای همین یک بار هم که شده بنجامین تن به پیمان شکنی داد و برای کلاور نوشته های روی دیوار را با صدای بلند خواند. بر دیوار چیزی نبود جز 1 فرمان واحد بدین قرار: همگی حیوانات برابرند، ولی عده‌ای برابری بیشتری دارند. فردای آن روز که خوکا ناظر به کار مزرعه شلاق به دست آمدند، به نظر حیوانات عجیب نیامد. دیگر وقتی شنیدن خوکا برای خودشان رادیو خریدند و قرار است تلفن بکشند و آبونمان روزنامه‌های جان بول، تیت بیت و دیلی میرور هم شدند، از تعجب شاخ در نیاوردند. موقعی که ناپلئون را دیدند که در باغ خانه پیپ به دهان گذاشت و گذار میکرد، به نظرشان عجیب نمی رسید و حتی وقتی هم که خوکا لباس آقای جونز را از قفسه بیرون آوردند و تن خودشان کردند، هاج و واج نماندند. خود ناپلئون که دیگر کت شلوار و ساقبند چرمی آقای جونز را می پوشید و بیرون می آمد و ماده خوک سوگلیش هم لباس ابریشمی را که خانم جونز آن موقع روزهای جمعه می پوشید را به تن می کرد. بعد از ظهر یکی از روزهای هفته بعد بود که چند درشته تک اسب به مزرعه آمد. از مزارع مجاور دعوت شده بودند که گشتی در مزرعه بزنند. همه سوراخ سنبه‌های مزرعه را به آنها نشان دادند و آدم‌ها با دیدن هر چیزی، مخصوصاً آسیاب بادی، بسیار تمجید می‌کردند. حیوانات که داشتن با خون و دل مزرعه شلغم را از علف‌های هرز جدا می‌کردند، سرشان را از زمین بلند نکردند و هیچ نمی‌دانستند که آیا از خوکا بترسند یا از آدم‌های بازدید کننده. آن شب صدای بلند خنده و آواز از خانه بلند بود و ناگهان از این همه سر و صدا و همهمه حس کنجکاوی حیوانات برانگیخته شد. دلشان می‌خواست بدانند داخل خانه چه خبر است، چون این اولین بار بود که حیوانات و آدمیان در شرایط مساوی یکدیگر را می‌دیدند. همه یک دل و یک جان سینه‌خیز و آرام به باغ خانه رفتند. پشت در که رسیدند ایستادند. می‌ترسیدند جلوتر بروند، ولی کلاور جلو رفت. پاورچین وارد خانه اربابی شدند و حیواناتی که قدشان می‌رسید از پنجره داخل سالن پذیرایی را نگاه می‌کردند. آنجا دور تا دور میز دراز 6 تن زاره و 6 نفر خوک که بیشترشان مقام و رتبه‌ای داشتند نشسته بودند. ناپلئون سرد نشین بود. چنین به نظر می‌رسید که خوک‌ها روی صندلی با کمال آسایش نشستند. افراد انجمن گرم بازی ورق بودند، ولی چند لحظه بازی را کنار گذاشته بودند تا از قرار معلوم به سلامتی هم بنوشند. تنگ بزرگی دست به دست می‌گشت و جام‌های تهی از آبجو پر می‌شد. کسی هم به قیافه های بغض‌زده حیوانات که از پنجره به داخل خیره شده بودند توجهی نمی کرد. آقای پیلکینگتون فاکس‌وودی جام به دست از جا برخاسته بود. گفت
آقای پیلکینگتون جام به دست از جا برخاست و گفت تا چند لحظه دیگر از جمع حاضر خواهم خواست که جامهایشان را به سلامتی هم بلند کنند، ولی لازم است چند کلمه‌ای به عرض برسانم. وی در ادامه گفت برای خود من و حتم دارم برای حضار محترم مایه‌ای بسی خرسندی است که دوران طولانی بی‌اعتمادی و سوء تفاهمی بر سر آمده است. زمانی بود البته خود من و جمع حاضر از چنین احساسی به دور بودیم، اما زمانی بود که آدم‌های مزارع همسایه به مالکان محترم مزرعه حیوانات اگر نگوییم به چشم دشمنی بلکه شاید به چشم نوعی بی‌اعتمادی نگاه می‌کردند. وقایع ناگواری پیش آمده بود، افکار غلطی بر سر زبانها افتاده بود و همه خیال می‌کردند وجود مزرعه‌ای که خوکا مالک و مدیر آن باشند امری غیر عادی است و ممکن است تأثیر نامطلوبی بر مزارع همسایه بگذارد. خیلی از کشاورزان بدون پرسجوی تصور می‌کردند روحیه غالب در چنین مزرعه‌ای بی‌بندوباری و بی‌انضباطی است. مالکین مزارع همسایه نگران این بودند که مبادا این موضوع اثر سوئی بر حیوانات خودشان و یا حتی بر کارگرانشان بگذارد. ولی حالا دیگر تمام این شک و شبهه‌ها برطرف شده است. امروز من و دوستانم از وجب به وجب این مزرعه دیدن کردیم. نه تنها تمام دستگاه‌ها امروزی بود و نظم و انضباطی در مزرعه حاکم بود که کشاورزان سراسر دنیا باید ببینند و یاد بگیرند. به نظرم اگر بگویم حیوانات طبقه پایین مزرعه بیشتر از هر حیوان دیگری در کشور کار می‌کنند و کمتر هم می‌خورند خلاف نگفتم. در واقع من و دوستانم قرار است در اسرع وقت بسیاری از برنامه‌هایی که در این مزرعه دیدیم بدون معطلی در مزارع خودمان پیاده کنیم. حالا عرایضم را با تاکید دوباره بر احساسات دوستانه‌ای که بین اهالی مزرعه حیوانات و همسایگانش به وجود آمده و باید تداوم یابد به پایان می‌رسانم. میان منافع خوکا و آدمیان ذره‌ای هم تضاد وجود ندارد و نباید هم وجود داشته باشد. معضلات و مشکلاتمان عین هم است، مگر مسئله کار و کارگر در همه جای دنیا یکسان نیست. در اینجا معلوم شد آقای پیلکینگتون می‌خواهد لطیفه ای را که از قبل آماده کرده بود برای حضار بگوید، ولی از لطیفه خودش آنقدر به خنده افتاد که لحظه‌ای نتوانست آن را تعریف کند. چند بار نفسش بند آمد و قبقب‌هایش رنگ به رنگ شد تا دست آخر به هر ترتیبی که بود موفق شد بگوید اگر شما ناچارید با حیوانات طبقه پایین دست و پنجه نرم کنید، ما هم گرفتار هم نوعان طبقه پایین هستیم. از این بزرگویی صدای بلند خنده برخاست. آقای پیلکینگتون یک بار دیگر به خوکا تبریک گفت و از این بابت که به حیوانات جیره کم میدهند و کار زیاد ازشان میکشند و هم از این بابت که در کل مزرعه نشانی از نازپروردگی ندیده بود تشکر کرد. و سرانجام گفت حالا از همه حضار تقاضا میکنم بر دو پا قیام کنند و حتم داشته باشند جامهایشان تهی نباشد و نطقش را این گونه به پایان برد. آقایان، به سلامتی شما و به امید موفقیت برای مزرعه حیوانات. همگی پایکوبان هورا کشیدند. ناپلئون آنقدر به وجد آمده بود که از جا بلند شد و میز را دور زد. جامش را به جام آقای پیلکینگتون زد و بعد آبجوش را سر کشید. هلهلا که خوابید، ناپلئون که روی دو پا بر جا مانده بود با اشاره به دیگران فهماند که او هم می‌خواهد چند کلمه‌ای بگوید. این سخنرانی هم مانند دیگر سخنرانی‌های ناپلئون مختصر و مفید بود. گفت من هم از این که دوران سوء تفاهم به سر آمده خوشحالم. سالیان سال شایع شده بود و بر ما آشکار است که دشمن بدخواه بر سر زبانها انداخته بود که من و همکارانم قصد خرابکاری و حتی انقلاب داریم. به ما چسبانده بودند که می‌خواهیم حیوانات مزرعه همسایه را به شورش برانگیزیم، ولی حقیقت این نبود. تنها آرزوی ما چه حالا و چه پیش از این بوده که در صلح و صفا با همسایگان خود زندگی کنیم و با آنها روابط عادی تجاری برقرار کنیم. این مزرعه که این جانب افتخار اداره آن را دارم مزرعه اشتراکی است و سند مالکیتی که اکنون در اختیار خود اوست مال همه خوک هاست. وی در ادامه گفت مطمئنم که دیگر از آن شک و شبهه‌های قدیم خبری نیست، ولی برای برقراری هرچه بیشتر اعتماد اخیراً تغییرات اساسی در برنامه‌های مزرعه داده‌ایم. تا به حال حیوانات عادت احمقانه‌ای داشتند که به یکدیگر می‌گفتند رفیق،
بناست این رسم متوقف شود. عادت بسیار عجیب دیگری که حیوانات داشتند و اصلا معلوم نیست که از کجا درآوردند و آن اینکه صبح یکشنبه جلوی جمجمه گرازی که بر تیرکی در باغ میخ شده است رژه بروند. این کار هم قدغن می شود و جمجمه را هم به تازگی خاک کردیم. شاید پرچم سبزی را که بر فراز تیر پرچم در اهتزاز بود دیده باشید. حتما توجه فرموده اید که سم و شاخ سفیدی که قبلا روی آن بود پاک شده است و از این به بعد پرچم فقط یک دست سبز خواهد بود. به سخنرانی بی‌بدیل و دوستانه آقای پیلکینگتون فقط یک ایراد میگیرم. ایشان از ابتدا تا انتهای این مزرعه با عنوان مزرعه حیوانات یاد می‌کردند. البته ایشان که خبر نداشتند، چون ما همین الان برای اولین بار اعلام می‌کنم که نام مزرعه حیوانات دیگر منسوخ شده است و از این پس مزرعه به نام حقیقی و اصلی آن یعنی مزرعه اربابی شناخته می‌شود. ناپلئون در پایان گفت: آقایان، این بار هم مثل دفعه قبل به سلامتی شما می‌نوشم، ولی به صورتی دیگر. جام‌هایتان را لبالب پر کنید. آقایان، می نوشم به امید موفقیت مزرعه اربابی. باز هم همه از ته دل هورا کشیدند و نوشیدند. ولی به نظر حیواناتی که از بیرون به این منظره چشم دوخته بودند چنین آمد که اتفاق عجیبی در حال وقوع است. آنچه در چهره خوکا تغییر کرده بود، چشمان و پیر و کمسوی کلاور از صورت یک خوک به صورت خوک دیگری خیره می‌شد. بعضی از خوکا 5، بعضی 4 و بعضی هم 3 چانه داشتن. ولی آنچه بود که انگار از میان میرفت و از بین میرفت، آن وقت بعد از اینکه کف زدن به پایان رسید، معاشران از نو ورقها را برداشتند و بازی از سر گرفته شد. حیوانات هم به آهستگی از آنجا گذاشتند و رفتند. اما هنوز چند قدمی دور نشده بودند که صدای بلندی شنیده شد. حیوانات به سرعت برگشتند و دوباره از پنجره سرک کشیدند. آری، همه به جان هم افتاده بودند. داد و بیداد می‌کردند، روی میز می‌کوبیدند، چپ چپ به هم نگاه می‌کردند و با خشم حرف‌های یکدیگر را تکذیب می‌کردند. ظاهراً سر و صدا به خاطر این بود که ناپلئون و آقای پیلکینگتون همزمان با هم تکخال پیک را رو کرده بودند. 12 صدای خشمگین به هوا بلند شده بود. حالا دیگر آنچه بر چهره خوک‌ها تغییر کرده بود جای بحث نداشت. بیرونیان نگاهشان از خوک به آدم و از آدم به خوک میگشت، ولی دیگر برایشان محال بود بگویند کدام یک خوک و کدام یک آدم است. پایان مزرعه حیوانات.